سلام عرض ادب دارم خدمت بیننده های عزیز و دوستای عزیز. خدا کنه که صحتمند و سر حال و کامگار مایت باشید. دوستان عزیز، باز هم برنامه داریم در رابطه با از دردها و خستگی ها و ناراحتی های کمر که شما در قسمت پایینی عضله صدری مشاهده میکنید. دوستان عزیز، چنانچه شما اینجا در این قسمت میبینین، اینا همگی مهره کمر که از قسمت ستون از قسمت گردن الی نهایی ستون فقرات تا قسمت ادامه داره. دوستان عزیز، در این قسمت ها ما بعضی اوقات از بعضی از مریضا دردهایی را مشاهده میکنیم، یعنی دردهای خیلی سخت و سنگینی را که ما چه قسمی میتونیم از این دردها در امان باشیم. دوستان عزیز، چنانچه شما باز هم مشاهده میکنید در قسمت خلفی، یعنی در قسمت پشت از همین مهره های کمر، شما بازم پروسس ها یا برآمدگی های را میبینید که ما از همین پروسس ها برآمدگی های خلفی میتونیم درد را پیدا کنیم و مشخص بکنیم. و چی منوال خیلی واضح. دوستان عزیز، وقتی که در این پروسس ها را که وقتی ما مشاهده میکنیم، اگر کجا در ویدیو قبلی گرچند برای شما توضیح دادم که اگر این پروسس ها کم کار شود و یا حرکتش کم شود، بطی شود، در همون نقطه پیدا میشه و ما میتونیم همین مهره کمر که پروسس یا همون برآمدگی خلفیش کم کار شده و فعالیتش کم شده، او را وقتی که ما اصلاح بکنیم، یعنی فعالیتش دوباره برش برگردانیم که به مانند دیگه مهره های کمر فعالیت و حرکت داشته باشه، در اون صورت مهره ها کاملا فاقد درد می باشه و از درد و اینا کاملا در امان می باشه. باز هم مشاهده میکنیم با ویدیو که چگونه میتونیم از این دردها را اصلاح بسازیم و مشکلات را حل کنیم. آره. باز میبینیم که دیگه قسمت مریض هم کمرش درد داره. برای من میخوام اون را علامت کنم. قسمت درد داره؟ آره درست. خیلی بگی؟